سلام، به کانال یوتیوب پادکست رخ خوش اومدید. من امیر سودبخش هستم و تو این ویدیو میخوام براتون درباره اودای پسر صدام صحبت کنم. کسی که در طول زندگیش نه از سیاست بهره‌ای برده بود و نه از انسانیت. اودای پسر بزرگ صدام از همسر اولش ساجده بود. وقتی که اودای نوزاد بود هنوز صدام به قدرت نرسیده بود و صدام در زمان نوزادی اودای به جای کاخ ریاست جمهوری در زندان بود. ساجده همسر صدامم نامه ها و اخبار بیرون رو تو قنداق اودای مخفی میکرد و به ملاقات صدام میومد و کاغذها رو تحویل صدام میداد. شاید این آخرین باری بود که اودای تونست برای پدرش صدام کاری کنه و مفید واقع بشه. هرچقدر اودای بزرگتر میشد، صدام هم به قدرت نزدیکتر میشد. تو دوران مدرسه اودای دیگه صدام کامل به قدرت رسید و اودای از همون زمان شروع کرد به شرارت و سوء استفاده از قدرت و مقام پدرش. تو جامعه سنتی عراق اودای با دوست دخترش میرفت سر کلاس و کسی هم جرئت نداشت بهش بگه که جای این کارا سر کلاس نیست. یه بارم که یکی از معلم‌ها بهش اعتراض کرد و یه جورایی تنبیهش کرد، دیگه از فردا کسی اون معلمو تو مدرسه ندید. اودای هر چقدر که بزرگتر میشد، بیشتر به مواد مخدر و الکل اعتیاد پیدا میکرد. تا اونجا که دیگه قبل از 20 سالگی اون یه روز بدون مواد و الکل نمیتونست زندگی کنه و تأثیر این اعتیاد در رفتار و سلامت اودای مشهود بود. زندگی اودای در ماشین‌های گرون قیمتی که داشت و در زنهایی که همیشه دور و برش بودن خلاصه میشد. اودای کلکسیونی از بهترین و بروزترین ماشین‌های دنیا رو داشت و بسته به اینکه حالش چطور باشه هر روز یکی از ماشیناشو سوار میشد. اودای علاقه زیادی هم به شکنجه کردن و دستگاه‌های جدید شکنجه داشت. اون خودش در شکنجه‌ها شخصاً حضور پیدا می‌کرد و زندانی‌ها رو شکنجه میداد و همیشه موقع شکنجه هم یه لبخند ترسناک گوشه لبش داشت. در کاخ شخصی اودای انواع و اقسام آلات و دستگاه‌های شکنجه وجود داشت و این دم و دستگاه همیشه به دستور اودای بروز میشد. ولی جدای از همه این موارد، چیزی که اودای را در خاطر دوستان و دشمنان دور و نزدیکش موندگار میکرد، بیماری جنسی و خشونت‌های جنسی اودای بود. خشونت‌های جنسی اودای بارها و بارها مشکل ساز شده بود. توی یه مورد وقتی اودای به یه عروسی دعوت میشه و عروس رو میبینه، هوس رابطه با عروس باعث میشه که همونجا به زور به عروس تجاوز کنه و عروس بیچاره هم که فکر میکرد بی‌آبرو شده، خودشو از بالای ساختمون میندازه پایین و خودکشی میکنه و میمیره. از علاقه های نفرت انگیز اودای به روابط جنسی میشه به ارتباطش با دختران مدرسه‌ای هم اشاره کرد. اودای دنبال دخترای مدرسه‌ای راه میافتاد و با هر روشی که بلد بود اونا را به کاخ خودش میبرد و اغلب اوقات هم این دختران زنده از کاخ بیرون نمی اومدن. موقع حمله به ایران و بعدش هم جنگ کویت، اودای مشتاقانه خواهان جنگ بود و در مورد کویت میگفت اونجا یکی از استانهای ماست و باید خیلی زود به ما برگرده. اون میگفت دوره شیخ‌های کویتی به سر اومده و اونا باید تسلیم بشن. ولی وقتی جنگ شروع میشد، این سربازها بودن که باید کشته میشدن و اودای در کافه های بغداد مشغول عشق و حال بود. اودای در تمام مهمونی‌های پرشماری که میگرفت همیشه اسلحه‌اش دستش بود و با اسلحه تیرهوایی هم شلیک میکرد و تو عالم مسی و هپروت خیلی وقتا دستگل به آب میداد. معروفترین مورد مربوط میشه به کمال حنا، نزدیکترین دوست پدرش صدام. کمال حنا 2 شغل مهم داشت. اول اینکه اون تستر غذاهای صدام بود و هر وقت صدام میخواست غذا بخوره قبلش کمال حنا اونو تست میکرد. شغل دوم کمال حنا هم هماهنگی و جفت و جور کردن زنهای مورد نظر صدام بود و اتفاقا در بین اطرافیان بیشتر به نام شغل دومش شناخته میشد. صدام اگه از زنی خوشش میومد کافی بود به کمال حنا یه اشاره بکنه و بقیه‌شو دیگه کمال حنا ردیف میکرد و به خاطر همینم اودای از حنا متنفر بود. اودای میگفت تو با آوردن این خانوم‌ها پیش پدرم باعث رنجش مادرم میشی. این کار اصلا درست نیست. اودای داشت درس اخلاق به کمال حنا میداد. تو یکی از مهمونی‌های بزرگی که به افتخار حضور سوزان مبارک
همسر حسنی مبارک برگزار شده بود، اودی و کامل حنا هر دوتاشون حضور داشتند و هر جفتشون هم مست و پاتیل بودن. وسط مهمونی اودی با کامل حنا بحثش میشه و کلی بهش فحش و بد و بیرا میگه و جلوی همه شغل دومشو بهش یادآوری میکنه. ولی درگیری همونجا تموم میشه و اودی با دخترها میره بیرون. اودی میره بیرون و چند ساعت بعد برمیگرده و در ادامه درگیری کامل حنا دوست صمیمی پدرشو جلوی چشم همه و وسط مهمونی میکشه. صدام که از ماجرا با خبر میشه قاطی میکنه و میاد سر وقت اودی و حسابی کتکش میزنه. حتی میگن صدام میخواسته آلت اودی رو هم ببره که اطرافیان مانع از این کارش میشن. بعد هم صدام تو تلویزیون اعلام میکنه که اودی قتل کرده و باید بابت این کارش مجازات بشه. دادگاه هم برگزار میشه و اودی به 8 سال زندان محکوم میشه. ولی مجازات اودی در نهایت تبدیل میشه به یک تبعید. اون رو تبعید میکنن سوئیس که اونجا بشینه به کارهای زشتش فکر کنه. دولت سوئیس که از حضور اودی مطلع میشه راضی به نگهداری این موجود ناشناخته نمیشه و اودی بعد از درگیری با پلیس سوئیس برمیگرده عراق و کمی بعد هم دوباره همون آش و همون کاسه. اودی با وجود این همه فسق و فجور با حمایت پدرش چند تا پست رده بالای دولتی هم داشت. اون رئیس کمیته ملی المپیک و مدتی هم رئیس فدراسیون فوتبال عراق بود. گزارش‌هایی هم هست که ثابت میکنه وقتی تیم ملی فوتبال عراق تو بازی‌های حساس میباخت، اودی اعضای تیمو کتک میزد و حتی تو یه مورد تو زیرزمین معروفش 2 نفر از مسببین باخت رو شکنجه هم کرده. وحشیگری‌های اودی باعث شد که دامادهای صدام از ترس جونشون از کشور فرار کنن. 2 تا دامادای صدام که با هم برادر بودن از عراق فرار کردن به اردن و اونجا کلی اطلاعات به دشمنای صدام دادن. ولی در نهایت با وعده وعیدهای صدام برگشتن و اودی لب مرز رفت به استقبالشون و اونا رو مستقیم آورد به کاخ صدام. بعدم دامادا اول طلاقنامه دخترها رو امضا کردن و چند روز بعدم تو ویلای شخصیشون کشته شدن. هیچ کس از دست اودی در امان نبود، حتی عموی ناتنیش که برای خودش بروبیایی تو عراق داشت. وطبان عموی اودی تو یکی دیگه از مهمونی‌ها با اودی جر و بحثش میشه و باز هم اودی دست به اسلحه میشه و به سمت عموش شلیک میکنه و چند نفر از جمله زنهای رقاص و بادیگاردهای وطبان رو میکشه و خود وطبان هم حسابی زخمی میشه ولی زنده میمونه. اودی دیگه هیچ تپه‌ای و سالم نذاشته بود. صدام که دیگه نمیدونست باید چطوری اودی رو تنبیه کنه، بلند شد رفت به کاخ اودی و تمام کلکسیون ماشین‌های گرون قیمت اودی رو یک شبه به آتیش کشید تا شاید اینجوری پسرش تنبیه بشه. ولی خب پول ملت برای آقازاده ها همیشه هست و اودی دوباره ماشین‌های مورد علاقه‌ش رو با بیت المال خرید. اودی با زورگیری و خف کردن دختران کم سن و سال و با این کثافتکاری‌های کاملا علنی که می‌کرد برای خودش کلی دشمن تراشیده بود و همین دشمنا یه بار تصمیم به ترورش گرفتن. 12 دسامبر سال 96 وقتی که اودی با ماشین پورشه خودش داشت تو خیابونای بغداد جلو میداد، ماشینش گلوله بارون شد و هرچند که خودش در نهایت زنده موند ولی شدت جراحات اونقدر زیاد بود که مدتی اونو ویلچر نشین کرد و گویا با توجه به محل اصابت گلوله ها که نزدیکی آلت تناسلیش بود بعدش روابط جنسیش رو تحت تاثیر قرار داد. 2 تا گلوله هم با توجه به این که نزدیک نخاعش گیر کرده بودن دکترها تشخیص دادن که بهتره درشون نیارن. گزارش ها و صحبت هایی هم مبنی بر این بود که اودی برای خودش بدل هم داشته. بدلش یکی از دوستای دوران مدرسهش بود که خیلی هم بهش شبیه بود و دکترها با عملهایی که رو بدلش انجام میدن اونو شبیه ترش هم میکنن. شخصی به نام لطیف یحیی که از روی داستان زندگیش هم کتاب چاپ شده و هم فیلمی به نام بدل شیطان تولید شده. ولی خب خیلی هم نمیشه به حرفای لطیف یحیی اطمینان کرد. بعد از حمله آمریکا به عراق در سال 2003 اودی صدام در کنار پدرش در صدر لیست افراد تحت تعقیب دولت آمریکا بود. اگه یادتون باشه در اپیزود داستان زندگی صدام گفتیم که آمریکایی‌ها یه دست پاسور درست کرده بودن
که روی هر کدوم از ورقاش عکس یکی از سران حزب بعث بود و نفر به نفرشون هم دستگیر یا کشته شدن. تو این دستپاسور صدام آس پیک بود و اودای آس دل، بس که دلبر بود. بعد هم آمریکا اومد برای اطلاعاتی که منجر به دستگیری هر یک از پسرای صدام میشد 15 میلیون دلار جایزه تعیین کرد و این جایزه ها در نهایت کار خودشو کرد و کسی که پسران صدام رو پناه داده بود اونا رو لو داد و اودای به همراه برادرش در حمله نیروهای آمریکایی به پناهگاهشون کشته شدن. صدام که هنوز به دست نیروهای آمریکایی نیفتاده بود تو پیامی خطاب به مردم عراق اودای رو شهید راه میهن خطاب کرد. امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشید و اگه دوست داشتید از ما حمایت کنید کافیه که کانال رخ رو در یوتیوب سابسکرایب بکنید و دکمه زنگوله رو هم بزنید. منتظر ویدیوهای بعدی باشید.